آدرس خمام فاز دوم کارمندی خمام انزلی، خیابان سارا قمی، پلاک 34. سارا قمی مرزشی هستم، 38 سالمه، اهل استان گیلان، عاشق روستامم، جایی که بزرگ شدم، پرورش پیدا کردم و به اینجا رسیدم. زندگی تو روستا خیلی خوبه، یعنی بدون هیچ دغدغه‌ای میتونی بچگی کنی تا زمانی که بچه‌ای. از صبح پا میشدیم تو حیاط، تو طبیعت، کنار مزرعه، کنار رودخونه، تو کوچه با پسر و دختر بازی میکردیم، هیچ دغدغه‌ای نداشتیم. ما 2 خواهریم، یه برادر. خواهرم که متولد 60، بعد 5 سال داداشم میاد متولد 65، بعد من و داداشم 1 سال تفاوت سنی داره و هم بازیم بوده داداشم. خوشبختانه پدر مادرم از نظر فکری یا من خودم از نظر فرهنگی از این نظر خیلی اوکی بودن، اصلا گیر نمیدم. ولی من میشنیدم همسایه هایی یا مثلا فامیلای دوری که به بابام میگفتن که سارا دیگه الان بزرگ شده، دختره مثلا 13-14 ساله است، بچه با پسر و فوتبال داره بازی میکنه. و جواب بابام خیلی قشنگ بود، میگفت دوست داره میخواد بازی کنه، کار خلافی داره انجام نمیداره، فوتبال بازی میکنه. از کی توپ فوتبال خورد به پات؟ از بچگی. اول اینکه از زمانی که من شنیدم، یعنی متوجه شدم که یه چیزی رو دارم میشنوم، خونه ما صدای تلویزیونی که داشت فوتبال پخش میشد بود. زلزله رودبار بود سال 69، من 3 سالم بود. مسابقات جام جهانی بود، فکر کنم بازی برزیل بود، فکر کنم، الان دقیق یادم نمیاد. بابام داشت بازی رو نگاه میکرد. بعد شبا ما بیرون میخوابیدیم. بعد این پس لرزه‌ای که اتفاق میافتاد، مامانم مثلا دست منو میگرفت، چون من گریه میکردم، از پیشم بلند میشد، میخواست بره. بابام یه قهوه خونه ای داشت، تو قهوه خونه داشتن بازی جام جهانی رو میدیدن با دوستاشون. میرفت به بابام بگه آقا الان داره مثلا پس لرزه است و بیاین بیرون، خطرناکه. این همیشه چیزی تو ذهن من بود، چرا من بچگی مامانم دست منو میگه یه مسافتی با هم میدویدیم. Avere anche ragione, quindi ha dato più forza, pensando che il nostro centrocampo è abbastanza in condizione per poter reggere anche con un giocatore. Sviluppando questa partita, l'Argentina farà gara d'attesa. اون زمان فوتبال تو ایران بود. کلاس 5 ابتدایی بودم، بازی استرالیا بود. از رادیو داشت تو مدرسه‌مون پخش میشد و خداداد عزیزی گل زد، ما رفتیم جام جهانی. بعد من همش تنها چیزی که بهش فکر میکردم میگفتم آقا میشه یه روزی من فوتبالیست شم، یه روزی میشه مثلا اسم منو از رادیو بگن. خب واسه یه بچه‌ای که مال روستا بود خیلی آرزوی بزرگی بود. اون اولی که بازی میکردم پسرم بالا میدیدن، مثلا میگفتم بیا برو دروازه بمون. بعد 1-2 بار موندم و بعد دیگه با داداشم گفتم به ایشون بگو من دروازه نمیمونم. بعد داداشم میگفت نه بابا بذارین بیاد بازی کنه، چرا میگی نه این بلد نیست بازی کنه. بعد داداشم میگفت بابا این از شما بهتر بازی میکنه. بعد دیگه کم کم دیگه گذاشتم بازی کنم. بعد دیگه قشنگ دیگه خودشون منو میپذیرفتن که بیا تو جمع بازی کن دیگه، نه سارا نباید دروازه بمونه، فلانی بره دروازه بمونه. اون موقع یکی از همسایه‌هامون پسر داشت مال رشت بود. بعد هی مثلا به من تیکه میزد تو که هیچی بلد نیستی، اگه میتونی 3 تا روپایی بزن. بعد من واقعا نمیتونستم روپایی بزنم، 1-2 تا میافتاد، بعد به من میخندید. بعد گفتم باشه و اینا کلی مسخرم کرد و ما رفتیم خونه و تو یه هفته من اینقدر تمرین کردم که به جمعه‌ای که جواد میاد تو روستا من بلد باشم بتونم روپایی بزنم. بعد جمعه بعدش که اومد روپایی زدم، خیلی جا نزدیک 40 تا روپایی زدم. من رفته بودم اصلا ثبت نام برای والیبال، که رفتیم باشگاه ثبت نام کنیم، یهویی گفتن که فوتسال هم اومده. بعد اصلا حال من یه حال عجیب غریبی بود، گفتم یعنی چی فوتسال واقعا اینجا یا رشته؟ گفت نه اومده اینجا خمام. جلسه دوم رفتم یه بازی دوستانه و اینا. بعد مربیم همش به من میگفت تو استعدادی، تو به یه جای خوبی میرسی، ولی سارا به هر جا رسیدی یادت نره اولین مربیت کی بوده. خانم رجب زاده. تا که دیپلممو بگیرم تنها چالش من و خانواده‌ام درس خوندم بود. اصلا درس دوست نداشتم.
ترجیح میدادم که برم فوتسال تمرین کنم. یه سری از نمراتم پایین بود، با ما میگفت نباید بری تمرین فوتسال، باید بریم مثلا کلاس تقویتی. میگفتم باشه میرم کلاس تقویتی. لباس تمرینمو زیر میپوشیدم، بعد مانتو اینا همه رو میپوشیدم، میگفتم دارم میرم کلاس تقویتی، بعد میرفتم تمرین فوتسال. بعد دیگه میگم تا دیپلمو که گرفتم دیگه سر دانشگاه اینا دیگه خودم یه ذره مشتاق‌ترم دیگه، اصلا دیگه هیچ خط قرمزی تقریبا بابام نداشت. چرا بارها به من گفتن که مثلا دختر نباید فوتبال بکنه، چه میره با پسرها فوتبال میکنه، ولی خب ما به حرف اونا توجهی نمیکردیم. میگفتیم بچه از همون کوچیکی که هر چی علاقه داره باید بره دنبالش، ما جلوش نمیگیم، حمایتش میکنیم که بتونه به آرزوهاش برسه. کلا من تزم این بوده که بچه همون آزاد بذارم، چون میدونستم بچه هم اگر آزاد باشن راحتر تو این اجتماع راحتر زندگی میکنن، راحتر به خودشون میان. بعد 2-3 سال من رفته بودم کشوری فوتسال دانش آموزی. بعد اونجا خانم شجاعی بودن و مسئول برگزاری مسابقات بود، گفت ما داریم لیست برمیدادیم بازیکنایی که خوبه میخوام برای تیم ملی فوتبال برداریم. من گفتم مگه فوتبال هست؟ گفت آره یه چند وقتی اومده، ما میخوام استارتشو بزنیم. اسم منو هم برداشتن و بعد اومدم خونه دیدم 1 ماه 2 ماه، گفتن 1 ماه بعد قرار خبر بدن. از خبرورزی شبکه 3 دیدم که آره تیم ملی لیستش اومد. من نبودم تو لیست. زنگ زدم به خانم شجاعی، گفتم خانم شجاعی شما که من انتخاب کردی و چرا من نیستم و فلان و برگشت گفت که ما به استان نامه زدن تو مصدومی، بازیکن جایگزین فرستادن. بعد من اصلا در جریان هیچ کدوم از این قضايا نبودم. حالا اصلا برای من مهم نبود که تیم ملی نرفتم، کسی دیگه جای من رفته. برای من فقط گفتم یه فوتبال دیگه اومد. بعد فهمیدم که فوتبال باشگاهی اومد. وقتی بخوام شده گفتم آقا من میخوام بیام تهران فوتبال بازی کنم، گفت که نه یا تهران. گفتم چرا؟ گفت ملوان داره میخواد تیم داری کنه، نامش هم زده. دیگه هماهنگ کردم و رفتم تست. بعد جالب بود تو فوتسال یه لقبی به من داده بودن، لقب سارادونا. بعد تو فوتسال انقدر گل میزدم. بعد دیگه اون یه خانمی بود مسئول باشگاهمون بود، تا من میمدم تو باشگاه سارادونای من اومد، تو سارا نیستی تو سارادونایی. بعد دیگه این اسمون این لقب برام مون. تست دادم قبول شدم. بعد دیگه تو ملوان 15 سال ملوان بازی کردم. از خمام تا انزلی بودم 20 دقیقه راه. از خود انزلی با اون جایی که ما میرفتیم تمرین حدوداً 1 ساعت راه بود. ما باید میرفتیم رضوانشهر، بعد رضوانشهر یه روستای دیگه بود به اسم پونل. یه دونه از بچه‌مون که مال همون جا بود یه زمین در اختیار ما گذاشت، چون وقتی فوتبال رو اندازی کردن تو انزلی اصلا زمین نمیدادن ما تمرین کنیم، خیلی سختگیری میکردن. ما مجبور میشدیم اون موقع مثلا یا با مینیبوس میرفتیم، یه سالی و همه بچه مثلا یه 7-8 نفری میشدیم، 3 ساعت میرفتیم، 2 ساعت تمرین میکردیم، 3 ساعت برمیگشتیم. بعد چند سال یه راننده سرویسی پیدا کردیم. یه آقای بود یه پراید داشت، صندلی‌های عقب و کنده بود، 12 نفر می‌نشستیم تو پراید میرفتیم. گاهن برای شوخی بعضی اوقات گاهن تو صندوق عقب 2 تا از بچه‌هامون اینجوری بغلم میخوابیدن میومدن تا سر تمرین. تمام مربیایی که زیر دستشون کار کردن میدونستن، همش میگفتن که میشنیدن، میگفتن این بازیکن خوبی میشه، این میره تیم ملی. ولی هر وقت که اسم باید لیست بازیکن‌های ملی رو میدادن اسم منو نمیدادن. برام انگیزه میشد. یه جا که وقتی که به عشقم رسیدم فوتبال و من رفتم فوتبال، دومین رویایی که باش زندگی میکردم، هدفی شبا باش میخوابیدم، گفتم من فقط 1 بار تیم ملی دعوت شم، مثلا خط بخورم، اصلا فقط آقا بدونن سارا قمی از اون روستایی داره میره تیم ملی، فرداش خط بزنم که آقا با پاشو برو. بعد میدم آقا ما میریم تو تست، من از بازیکنی که الان اسمش رفته مثلا
اون طرف 10 دقیقه میدویده، من 30 دقیقه میدویدم. بعد میدم من مثلا کسی که اسمش میره اصلا نمیتونست، بدبخت مثلا اونم بچه گناه داشته، نمیتونست اصلا یه رو بدوه، 10 دقیقه رو به زور میدوید. بعد دیگه میگم اینا هی انگیزه شد، گفتم نه میرسم، تو تلاش کن، تو دل سرد نشدم دیگه، خیلی پررو بودم. حالا پرروش اینه که 100 بار تیم ملی اسم منو دادن، گفتم مصدوم یکی دیگه رو فرستادن، اسم شماره لباس منو میدادن تو این بازی فلان بازیکن بیاد اردو جوانان، اصلا اسمم نمیرفت، یکی دیگه میرفت. میرفتیم تست استان، میگفتن این رده سنی کیان بهترین بازیکن استان بیان تست بدن، بهترینش رو بفرستیم اردوی ملی. تست رو اول میشدم بازم اسمم نمیرفت، یعنی همش این خط مثلا قبل نمیذاشتم من برم. بعد دیگه اردوی ملی دعوتم کردن اولین بار. اصلا شما نمیدونید چه حالی داشتم، نمیدونم چی بود. وقتی که اردو اول دعوت شدیم، بعد صدامون کردن گفتم بیاین میخوایم لباس تمرینیاتون رو بهتون بدیم. من این لباس رو گرفتم، میگه دنیا رو بهم دادن. درسته مثلا قبل اون مثلا مسابقات کشوری میرفتم لباس بهم میدادن، مثلا کیف نمیکردم. مثلا لباسام مثلا تو خونه می‌خواستم برم مزرعه مثلا کمک کنم، لباسام رفتم مزرعه. ولی این لباس تیم ملیه رو که به من دادن هیچ وقت یادم نمیره. شب داشتم میخوابیدم، لباسا بالا سرم بود، بعد اینجوری میکردم و نه الان نباید خط بخوری، تو باید بمونی، تازه اول راهه، الان کسی تو رو نمیشناسه دیگه. چند تا اردو پشت هم رفتیم. 2 روز بعدش یا فرداش قرار بود اعزام شیم. یکی از اون کات خیلی با من اوکی بود، گفت سارا تو اعزامی تایلند. گفتم جدی میگی؟ گفت آره اعزامی، من لیستو دیدم و فلانو. گفتم وای چقدر خوب و فلان، من اعزام شدم. یعنی اینقدر خوشحال بودم. یهو شب یه سری‌ها رو که خط خوردم فرستادم، منم گفتم خب این 100% دیگه. یکی یک کوچولو هم شک داشتم، گفتم این دیگه 100، من موندنی شدم و میرم تایلند و فلان و اینا. بعد یهو بعد شب غروب شد، سرپرست صدام کرد بیا تو اتاق کارت دارم. بعد رفتم گفت دیگه خط خوردی. گفتم چی؟ گفت خط خورد. گفتم باش میتونم الان برم؟ گفت آره وسیله‌تو جمع کن برو. من از تهران تا رشت گریه کردم و میدونستم کی این کارو کرده. شک کردم، گفتم نه اون این کارو نمیکنه بابا، مربیته، پات میمونه. بعد فقط تورا داشتم میگفتم خط خوردی، گریه میکردم. راننده یه بار مثلا من نگاه میکرد، هی دوباره خوبی بودم آره اوکی. بعد اشکم تورا تنها چیزی که میگفتم باید برگردی تیم ملی و باید فیکس بازی کنی دفعه بعد. من همش آرزومو که میرم تایلند جزو 23 تا بازیکنان، شاید یه دقیقه هم بازی نرسه. ولی تو را گفتم میرفتی که بازی نمی‌کرد. خودم هی داشتم دلداری می‌زدم، خیلی ضربه بدی. بعد چی؟ یه بچه‌ای که رفته تیم ملی، بعد می‌بینی اوه بچه‌ها دارن لباساشون رو میگیرن، چمدونشون رو میگیرن، استوک میگیرن. تو راه تنها چیزی گفتم برمیگردی باید جزو 11 تا باشی. از تیم ملی که خط خوردم سر یه مسائل بین من و مربیم کنتاکی شده بود. من 3 ماه نرفتم تمرین. گفتم من دیگه نمیرم فوتبال. بابام نگفت نه باید بری فلان، در حالی که میدونست من الان دارم میرم اون قله رو برسم بهش. شبا بابام اینجوری میکرد بریم بدویم. بابا الان بدویم؟ آره ببریم یه ذره بدویم. یعنی هفته 3-4 شب کیلومترها با من میدوید بابام، چون میدونی که یه جا دل سرچی ولش کنی دیگه ول کردی. بابام نذاشت، یعنی همش اون فوتبالر رو یادآوری کرد، اون حسه رو نذاشت تو من بمیره. بعد 3 ماه گفتم بریم تعیین تکلیف و من دیگه ملوان بازی نمیکنم. بعد اونجا خیلی به من بی احترامی شده. و بچه‌ام بودم، شیطون بودم، خیلی چیزا رو متوجه نمیشدم و مربی می‌خواست تنبیه کنه،
من همش حق خودم نمیدادم باید تنبیه بشم که ما رفتیم باشگاه. بابام گفت من رضایت‌نامه دخترمو میخوام، چون 3-4 تا باشگاهی بودن خیلی دنبالم بودن و مربی اومد گفت نه من به این رضایت نمیدم، این با من قرارداد داره، من میخوام باید تو باشگاه ملوان بمونه. بعد فرداش میخواستم برم تمرین، گفتم بابا من نمیرم تمرین. گفت نه برو جا نزن، جا بزنی بعد میگن مشکل از تو بودا، پاشو برو تمرین تو، هیچی هم نگو. گفتم چشم. من 3 ماه رفتم سر تمرینی که نه مربی با من حرف میزد نه اجازه میداد که بچه‌ها با من حرف بزنن. خیلی اصلا میگم فکر میکنم خیلی سخته. 3 ماه بعد کیو میذاشم با من تمرین کنه؟ یه پسر بچه که تو مال اون روستا بوده میومده توپای ما، مثلا توپو میزدیم میرفت تو جنگل، این بچه عشقش بوده میومده اونجا بازی میرفت توپای ما رو میآورده، اسمش هم سعید بود، میگفت سعید برو با فلانی بغل پا بزن. خیلی سنگین بود دیگه این رفتارا. بعد 9 ماه ارداد دوباره شروع شد. اینقدر خوب کار کردم که واقعا تو 11 تا رفتم. تا سال 98 همیشه تو 11، هیچ بازی و نیمکت نبودم. اولین باری که تیم ملی دعوت شدم اسم من شبکه 3 بود، مثلا میزدن سارا قومی مثلا اردوی ملی دعوت شد، مثلا اینو میدیدم مثلا عشق میکردم، او اسم تو روزنامه است. یا بابام برام جمع میکرد اینا رو. 5 سال خانم گلی رو گرفتم دیگه، همه بودن دیگه، هیچکی نمیتونست جلوی منو بگیره. موتور گلزنیم که روشن میشد دیگه واقعا هیچکی نمیتونست. یادش بخیر جوون بودیم. فکر کنم 22 تا کشور رفتم. یه بازی رو خیلی دوست دارم. یه تو لیگ برتر یه گلی زده بودم سال 96 یا 97 تو برنامه 90 که پربیننده ترین برنامه بود. گل من تو نظرسنجی گذاشتن. بعد با 4 تا گل آقایون گل برتر سال میخواستن انتخاب کنن. از شانس بعد من سروش رفیعی تو پرسپولیس بازی میکرد، هوادارش خیلی زیاد بودن. سردار آزمون تازه به اوج فوتبالش رسید و به هر حال طرفدار خودشو داشت. من شاید بهتون بگم نزدیک 330-40 تا گل زدم تو لیگ برتر. تنها گلی که میگم واقعا دوستش دارم و واقعا درد ایران نبود اون گل اون گله بود و تو نظرسنجی 3 شد. برای اون گل زدم بعد ما می‌خواستیم بریم مسابقات مقدماتی آسیایی بود. بعد آقا عادل فردوسی پور رو ما دیدیم توی آکادمی، گفت سارا گل شانسی زدی. گفتم شانسی زدم؟ گفتم به ثابت میکنم شانسی نبود. داشت اذیتم میکرد چون اصلا مشخص گل شانسی نیست. بعد دیگه رفتیم و من تو رو میگفتم بازم یه چیزی گفتی بعد نتونی انجام بدی، خودت ضایع میشی، چه کاری بود کردی. آقا رفتیم ویتنام، فکر کنم بازی تو ویتنام بود. آقا ما اومدیم یه گلی زدیم، گل مشابه اون گل بود و این گل از اون گل قشنگ‌تر بود.
سالهای دور حتی امکاناتی هم ما اصلا در حد لیگ محلات آقایون هم نبودیم. امکانات مثل توپ، لباس، ولی یه ذره که گذشت امکانات یه ذره بهتر شد، شرایط تجهیزات یه ذره بهتر شد، ولی مالی کل تیم بانوان یه تیم مثل ملوان قراردادشونو همه قرارداد مالی خوبم اگه ببندن اندازه یک بازیکن نیمکت تیم بالای جدول یا لیگ برتر آقایون نیست. یعنی یه چیز فاجعه. یه سال لیگ برتر رفتیم عراق بازی کردیم، اونجا خیلی خوب بود. با اینکه سال اولی بود که تیم فوتبالشون رو تشکیل دادن و لیگ برگزار کردن و طوری بود که مثلا 3 تا شبکه مستقیم بازی ما رو پخش میکرد. و خیلی انگیزه بود اینا. مثلا من پدرم میخواست به بازی منو ببینه، اول که یواشکی میمد تو ماشین صندلی ماشین رو میخوام یواشکی نگاه میکرد، بعد دیگه متوجهشون راش نمیدادن. اصلا خیلی برای من سخت بود. من دوست داشتم بابام بیاد بازیمو ببینه. شاید باورش نشه، یکی از بزرگترین آرزوام هنوزم مثلا بعد 38 سال یا مثلا بعد 21 سال فوتبال بازی کردن حرفه‌ای اینه که بابای من اینقدر مثلا بهش احترام بذارن یا به من سارا قمی احترام بذارن، بابای منو ببرن جایگاه ویژه بنشونن بازی دخترشو ببینه. پدری که این همه پشت دخترش بوده به این جایگاه برسه، چجوری با برد پشت فنس یواشکی دزدکی ببینه؟ دخترم 5 سال خانم گل ایران شده، من نمیتونستم 2 تا بازیشو مستقیم ببینم. این به قول ما نمیگن یه معضلیه برای من، برای همه بچه‌هایی که دخترشون دارن ورزش میکنن. رئیس فدراسیون یا اونایی که دست اندر کارن آزاد بذارن. بچه‌های ما هستن، ناموس ما هستن. به قول ما رو اون طرفی هم که داره مقابلشون بازی همه خانواده ما هم. نباید ما اینجوری فکر بکنیم. شیلات انزلی بازی داشتن، ما 1 سال اونجا پشت در موندیم، آخر رامو ندادم، برگشتیم اومدیم خونه. تازه ما هر وقت سارا بازی داشت باباش چند دفعه با ما اومد، 1 دفعه 2 دفعه مثلا گذاشتم بیاد بازیشو تماشا، ولی بعدا دیگه نذاشتن، فقط ما میرفتیم. واقعا ناراحت کننده، بچه آدم داره اونجا بازی میکنه ولی من نتونم برم بچه مثلا بازی بچه‌مو ببینم. ولی اونایی که مثلا آمبولانس راننده آمبولانس بودن یا مثلا چند نفر از همون تو هیئتینا بودن میومدن نگاه میکرد، ولی مثلا این باباش نمیتونست به بازیشو ببینه. این واقعا ناراحت کننده بود. سال 88 مسابقه دانشجویان جهان رفتیم و اونجا مربی ایتالیا اومد با یه مترجم اومد که به من گفت و مثلا ایران شرط بازی چطور چه شکلی و فلان، یه رزومه از من گرفت و اینا. گفت که اگه بمونی خب مثلا ما کارت اوکی میکنیم از اینجا بری ایتالیا، ولی بعد چند سال یه حالت پناهندگی و مهاجرت این مدلی بود و اینا. بعد گفتم من که خب خیلی بچه‌تر بودم، ولی اتفاقا زنگ زدم به مامانم اینا، گفتم مامان چیکار کنم؟ گفت بابا بذار مشورت کنیم. بابام گفت اگه قرار تصمیم داری بمون، نگران چیزی نباش. بعد دیگه گفتم نه من نمیمونم، برمیگردم. من ته دلم میخواست بره، چون موفقیت بعضی مواقع هجرت، یعنی هر کی هجرت بکنه موفق تره. و دوباره حدودا سال 97 هم رفتیم سوئد، یه بازی دوستانه با تیم ملی سوئد داشتیم. اون موقع پیا سرمربیش بود. اون سالم پیا برترین مربی جهان دنیا انتخاب شده بود و اینا. پیا اومد گفت که اونجا من شماره 99 رو تنم کرده بودم، شماره 99 من اگه تیم باشگاه بگیرم حتما این بازیکنتون میخوام. گفتم نه من خب برم ایران، اصلا نمیام. ایران تنها چیزی میتونم بگم عشق، غیرت، عشق، اصالت. خیلی گفتنش سخته با همه بدبختیاش، ولی یه چیزی داره که واقعا آدم نمیتونه ازش بگیره.
چرا خودت از تیم ملی اومدی پایین تو پیجت خدافظی کردی؟ خسته شده بودم برای اینکه تیم ملی الان از اون ورودی که تابلو میخوره هتل المپیک میبینم رومو برمیگردونم. ما تو ملی خیلی اذیت میگم فوتبال چون ناپا بود، امکانات اینقدر ضعیف بود و علم مربیام خیلی پایین بود. بیای مثلا نه بهت احترام بذارن، نه اصلا جایگات براشون مهم باشه، اصلا تو اصلا براشون مهم باشه کی هستی تو. بدترینش یه جایی مثلا یکی از بیرون میاد اصلا میبینی آقا طرف بقاله، اصلا معلمه، ورزشی نیست، یه چیزی میگه آقا دلت نمیسوزه، یه حرکتی میزنه دلت نمیسوزه، ولی اون حرکت از هم جنس خودت بدونی، هم رشته خودت ببینی دیگه آدم میگه نه تهش چی؟ تهش این می‌خواستی چی بشی؟ کاپیتان تیم ملی شدیم. چی شد؟ احترام دارن، احترام نداره. یه چیز جالب بهتون من رشت میومدم دیگه، مسافتی بود که اصلا پرواز نمیگرفتن. هزینه که من ایاب ذوابی هم که میدادم با اتوبوس یا با سواری اونم به من نمیدادن. چند وقت پیش مهمان فرماندار شهرمون بودیم. من هیچ وقت نمیرم تو هیچ اداره بگم میشه این کار رو مثلا اگه دستتون میاد اصلا انجام بدین. هیچ وقت نرفتم. تابلویی که میگم خیابونو که به اسم من زدن، تو همون جلسه که بعد دعوتم یاد رفتم، شهردار برگشت به من گفت که ما اسم خیابونو به نام شما کردیم. من حتی ازش نتونستم تشکر کنم، نمیدونم چون دهنم بسته شد نتونستم تشکر کنم. بعد من برگشتم گفتم که آره از من سارا قمی گذشته، هیچ وقت نیومدم نه شهرداری نه اداره ورزش. تو رو خدا این جوونا رو دریابیم، این بچه کوچیکایی که از روستا دارم، من آموزشم رایگانه، شما براشون استوک بخرین ندارم، بچه روستان. گفتم من به سختی اومدم، من پدرم نخورد نپوشید، زندگی الان مثل گذشته نیست، خیلی سخت شده، شما به اونا برسین. من تا بتونم راه برم توان داشته باشم هر کسی به رایگان آموزش میدم. یه چیز جالبتر به شما بگم، من حدوداً 10 سال پیش یه بازیکن از یه روستا استعدادیابی کردم و بچه رو تا تیم ملی نونهالان فرستادم، نوجوانان، جوانان، تیم ملی بزرگسال که سال 400 که من داشتم خداحافظی میکردم با من همبازی بود، اونم از توی روستا. و همش به خودم میگم دمت گرم تو این بچه رو حمایت کردی، و نه این دیگه استعدادش میسوخت، هیچ کی خبر نداشت تو این روستا یه بچه با این استعداد هست. من 8 سالم بود که رفتم پیش سارا خانوم، همینجوری تمرین کردم و اینا، برام مانع چیده بود که از بینشون برم. بعد من انقدر خوب اینو رفتم، اصلا این چیز ذاتی بود، دست خودم نبود. مامانم گفتش که این جای دیگه مثلا از فوتبال رفت کار کرد یاد گرفت جایی. مامانم گفت نه این اولین باره. گفتش که اصلا همه چیو بلده، یعنی استعدادشو داره، خیلی خوب رفت، اصلا من هیچ چیو بهش نگفتم. سارا به شخصه اینکه افتخار خود منه و الگوی برای من، واقعا همیشه از اون بچگی الگوم بوده، واقعا یه استعداد بوده و هست. وقتی یه کاری رو میخواد بکنه مصممه که بهش برسه، یعنی کمالگرا، یعنی خیلی آدم کمالگراییه. بخوره زمین نه، مثلا آدمی نیست که یه چیزی بخواد مثلا سرخوردش کنه، میجنگه باشه، میجنگه پر رو میره جلو. فوتبال هم مدیونشم واقعا همیشه همه جا گفتم من فوتبالم و مدیون سارا. اهل چی دیگه هستی غیر از فوتبال؟ میخوام بدونم غیر از بازی، تمرین و دغدغه‌های فوتبالی چی کار میکنی؟ ماهیگیری، عاشقشم. تمام فصلی که دیگه تو استراحتی بعد فصل من میرم ماهیگیری. کجا میری؟ مرداب. عاشق ماهیگیری.
ولی تو شما بگم، من همیشه میگم اگه سارا قمی توی شهر بزرگ میشد شاید شرطش خیلی متفاوت تر بود. من تو روستا بزرگ شدم، منکر هیچ چیش نمیشم، چون شاید هم همین سارا قمی تو شهر بود اون انگیزه رو نداشت. اگه اون استعداده بود تو شهر بیشتر حمایت میشد. خیلی زدنمون، خیلی. شاید اگه تو شهر بود این اتفاق نمیافتاد. به خاطر همین میگم دیگه اون روستایی یه چیزایی به من یاد داد، یه چیزایی تو وجود من گذاشت که هر چقدر ما رو زدن دوباره پا شدیم، هر چقدر ما رو زدن دوباره پا شدیم. نکن هیچ وقت میگم برو دوم، از هیچی نترس، از هیچ مانعی نترس، فقط کم نیار، جلو رو نگاه کن، برو. خیلی جا باید نشنوی، نبینی، فقط بری.